آیا خانه ای هست که قرآن توش نباشه؟ تو همین سفر عمره افتخار نصیب شد تعدادی از، البته کاروان ما رو نبرد، خودمون با تعدادی از دوستان رفتیم چاپخانه ملک فهد، بزرگترین چاپخانه در دنیا، چاپخانه قرآن. با تعدادی از دوستان حالا رفتیم اونجا. این چاپخانه سالی 12 میلیون نسخه قرآن، اندازه های مختلف تا خط درشت، سالی 12 میلیون نسخه فقط این چاپخانه چاپ میکنه. صحیح ترین، دقیق ترین، اینقدر روش کارشناسی شده و قرآن‌های حرمین رو تأمین میکنه به اضافه جهان اسلام. و 90% این قرآن‌ها رایگان توزیع میشه در دنیا. 10%ش قسمت فروش داره تو خود مجمع، همون قسمت یک قسمت فروش داره با نرخ 1/3 قیمت. آیا قرآن درست خریدیم 60 ریال، رفتیم تو مکه سوال کردیم 150 ریال. تو خلال این 12 سالی که این چاپخانه راه افتاده 220 میلیون قرآن چاپ شده و توزیع شده تو جهان اسلام. 220 میلیون. پاکستان داره چاپ میکنه، مراکش داره چاپ میکنه، مصر داره چاپ میکنه، ایران داره چاپ میکنه. بعد قرآن به زبانهای مختلف دنیا ترجمه شده، همونجا داره چاپ میکنه دوباره. اگر رفتید برید انشالله حتما این چاپخانه رو ببینید.